درود دوستان عزیزم، من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. امیدوارم از هر کجای دنیا در حال تماشای ویدیوی من هستین حال دلتون عالی باشه. دوستان همونطور که اول ویدیو براتون نوشتم، اینجا گذر گردشگری باب همایون و خیابون خوشمزه تهرانه. اکثر غذاهایی که اینجا میبینین من در ویدیوی مجزا براتون فیلم برداری کردم و جلوی هر غرفه که میریم لینکشو بالای ویدیو براتون میذارم. اگه دوست داشتین برین حتما نگاه کنین. گذر گردشگری باب همایون جز مکانایی که من خیلی دوست دارم و میدونم خیلی از همشهریان ما اینجا میان و ساعتهای با دوستاشون میشینن، غذای سنتی و همینطور فست فود انتخاب میکنن و عمل میکنن. خوبی اینجا اینه غیر از غذا، سوغاتی‌های شهرهای مختلف تو غرفه ها به فروش میرسه. بفرمایید برگر سوغاتی دست همبرگر دست ساز تازه بفرمایید و همینطور برنامه‌های شاد در این مکان برگزار میشه با حضور دلقک‌های دوست داشتنی و همینطور پنجشنبه ها و جمعه ها برنامه مسابقه و چالش غذا از ساعت 6 شروع میشه تا ساعت 9 شب. روش آماده کردن این بمب همبرگرم توی ویدیوی جداگانه براتون ضبط کردم که دوست داشتین بریم ببینین. بالای ویدیو براتون لینکشو میذارم. یه 3 سال بذاری بره نیاز به یخچالم نداره. کوچیک‌تر نداره؟ نه. ببین اون رو خواستم کوچیکش بکنم میشه 2 تا ظرف 2 تا سطل باید میگفتم به شما 200 تومن میگیره من میومد. ولی چون هزینه و ظرف میبره خانم اینم بچشیدم که قدم میزنیم. نوش جونه. بنار شربتی به عنوان سس اکدریش هم استفاده میشه. روی غذاهای مثل فسنجون، زیتون پرورده، مرغ سرخ کرده، کباب بشقابی هم میگه. اگر با روغن زیتون رقیقش کنید روی سالاد هم میتونید جای مایونز ازش استفاده کنید. نیست. زنجبیل دارچین. زنجبیل دارچین. نخواستی؟ من عاشق این غرفه هستم. غذای سنتی ایرانی که اکثر گردشگران خارجی
جلوی این قسمت میستن تا غذاهای سنتی ایرانی رو امتحان کنن. فسنجون، قرمه سبزی، قیمه، انواع مختلف، دوغ، خیلی مغازه عالیه و من خودم خیلی دوست دارم هر دفعه بیام اینجا حتما یکی از غذاهاشون رو امتحان میکنم. بگیر آش بود زرش کلون چنده؟ زرش کلون 170 تومن. یه دونه آب. کل میگیره خانم. چند نیکانی بالا تو والا بخون بیام خوش نبود. بگیر اینم همبرگر زغالی سارینا که خیلی معروفه و ویدیوی این قسمت باب همایون خیلی تو کانالم ویو خورده. دوست داشتین حتما بریم ببینین که چجوری درست میکنن. هنرمندان عزیز دیگه‌ای هم اینجا هستن که صورت کودکان و حتی خودتونم گریم میکنن، مثل این خانم خوشچهره و مهربان که اونجا مسئول گریم بچه ها هست. دست کباب بفرما دست کباب بیا دست کباب نور کباب بیا دست کباب دست کباب نگاه که طرف کاملا دست کباب دست کباب نور کباب دست جا نمیشه دوستان عزیزم، امیدوارم از ویدیوی امشب من لذت برده باشین. بفرمایید باقلوا و شیرینی‌های خاص همراه با چایی
دوستتون دارم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.